بعد حرارت رو طوری بگیرید که کل قسمت‌های از شکل ظاهری مشخصه. شما اگر برد شیل دقیقاً کجا باید قرار می‌گرفت، ببینید اینا دقیقاً جای لی‌اوت که باز شد میایم روی دوال ویو. ما کار تجدید قل یا پایه سازی رو با سیم قل و هویه انجام میدیم. محافظ برد پایین قرار میگیره و اگر شما برای مثال بخواید اسپیکر رو تعویض بکنید، تاچ دستگاه اینجا کار نمی‌کنه دوستان، باید با کلیدهای ولوم پایین داخل مبحث مدار شارژ بنده یک بیسی رو از مقدار آمپری که هر دستگاه باید بکشه بهتون دادم.